خودمون اولی بار اومد. سلام علیکم. حال شما آقا جان؟ خوش آمدید جان. خیر مقدم. خوبی ان شاء الله. چند نفرید جان؟ یا الله یا الله. سلام علیکم. حال شما چطوره؟ حال شما خوبه جان؟ خیر مقدم. خوش آمدید. خواهش می‌کنم. چند نفرید آقا؟ نمیخواد آقا. انشالله که زیارتتون قبول باشه. سلام علیکم آقا. سلام علیکم. حال شما چطوره؟ حال شما خوبه جان؟ خوب ان شاء الله. سلامت جان. مبارک باشه ان شاء الله. خیر مقدم. قربون شما. سلامت باشید. الحمدلله که ما خودمون راضیم به رضای خدا. دیروز غذای به من خود یه حالی داشتم، گفتم یه امام رضا میشیم، ما مریض داریم، یه ذره از این غذاها به من مثل که امام رضا تو دل ما خبر داشت که امروز شما آمدید، بنابر امام رضا که مریض نمیشم. صلی الله علیک یا ابوالحسن یا علی ابن موسی رضا یا غریب الغربا یا معین الضعفاء و الفقراء السلطان ابوالحسن آقا علی ابن موسی رضا و رحمت الله و برکاته. جواب بدون دیگه شما حریف نمیشین. سلام علیکم جان. ما که درد شکار نداریم. باشه خداحافظ. مهمانسرا یکی از قدیمی‌ترین اماکن وابسته به حرم مطهر رضوی هست با سابقه بیش از 500 سال. در دوره‌های مختلف با اسامی گوناگون نامیده میشد. در دوره صفویه و افشاریه با نام مطبخ یا مطبخ معموره نامیده میشد. در دوره قاجاریه با نام کارخانه مبارکه در اسناد از اونها ذکر میشد و در دوره پهلوی نام اونجا مهمانخانه حضرتی و بعد از پیروزی انقلاب هم با نام مهمانسرای حضرت نامیده میشه. در دوره صفویه قدیمی ترین سندی که ما داریم مربوط به سال 1000
16 هجری قمری و دوران شاه عباس اول هستش که در اون اشاره شده به خرید مصالح مورد نیاز برای مطبخ آستان قدس رضوی. تا دوره ناصرالدین شاه این محل با همین نام مشغول فعالیت بود. با پایان کار دوره قاجاریه آقای محمد ولی اسدی به عنوان نایب الدوله آستان قدس رضوی منصوب شد. ایشون اومد و مهمانسرای خادمی و زواری رو در هم ادغام کرد و از خادمین و زائرین در یک محل دستور داد که پذیرایی بشه و در یک محل غذا طبخ بشه. یک سری وسایل و امکانات بسیار خوبی رو برای مهمانسرا خرید، دستور داد تمام اونجا رو تعمیر و بازسازی بکنن و به عنوان کسی بود که ابداع کننده این بود که بلیط غذا به حساب توزیع بشه در بین زائرین و اون هم در محل مهمانسراها و مسافرخانه ها و این بلیط ها در اختیار اونا قرار بگیره و جلوی ازدحام و شلوغی مردم رو در جای مهمانسرا بگیره. امروز 26 سرفصل موقوفاتی رو ما در آستان قدس رضوی داریم که یکی از اون سرفصل ها رو می شود به بحث مهمانسرا اختصاص. الان مهمانسرایی که درش هستیم و داریم فعالیت میکنیم حدود 2300 متر زیربنا داره در 830 متر زمین. ظرفیت مهمانسرای ما به طور متوسط روزانه بین 5 تا 6 هزار نفر هست. تاکید تولیت محترم ما داریم که از مواد غذایی درجه 1 و با کیفیت بالا حتما استفاده بکنیم و اکثر مواد غذایی ما از محصولات خود کارخانجات آستان قدسه. مثلا ما لبنیات رضوی روغن زرد ما رو، ماست ما رو، دوغ ما رو تأمین میکنه. مزرعه کنویس ما بحث تأمین مرغ ما رو داره. مزرعه نمونه ما کار پرورش و تولید و تأمین گوشت ما رو و حتی کشتارگاه اختصاصی ما داریم در رابطه با بحث تأمین گوشت ما که به صورت روزانه برای ما کشتار میشه. اتاق سبزی میگن اتاق مثلا سبزی، ولی اینجا اتاق کار و زحمت نیست، اینجا اتاق نور و رحمته. اینجا به ظاهر سبزی پاک میگن ولی برای من خودم خیلی ارزش داره. شاید خیلی از اینا اصلا تو خونه هاشون سبزی پاک نکنن خیلی، ولی اینجا واقعا با جون دل کار میکنیم. تحصیلاتشون هم عالیه، دیپلم. حالا من که قدیمیم و اینا فکر کنید دیپلمه، ولی بقیه ماشاءالله حتی تا دکترا داره. از تهران آمدم 15 سالم نیومدم اینجا. خود به خدایی اینقدر یه دونه از این لیوانا پر کنیم به ما بریم، ما یه دو مصرف هم نمیخوام که مثلا زیاد باشه، اینقدر باشه تولد داشت من براش ببرم. نمیتونم بیام خدا شاید 15 سالم مشهد نیومدم. ببین اینقدر فقط یه به همه برسه. هر کی میاد به حرم نمازی میخون بهش میده. نه کی میره تو کویت میده، میره تو بهزیستی میده، میره اینور اونور میدونه. وقتا هر کی زورش زیادتر رئیس و هر کی آشنا دار میده. همه پارتی بازی. برسه نماز ببرن تی سن استعمال طلب شامسی هر دفعه تو یه سنه بره قضا بده. مسئولش کیه؟ دو جور ارزم بزرگ برای شما تجمع داریم. شوهر من پیر رحمت خدا الان هر زده باشی پولی ندارم که برم غذا بگیرم. الان اینقدر مدینم از این دنیا خورده اگه نخورم سکته میکنم. چیکار کنم؟ یک سری افرادی هستن که خب واقعا اصلا حرفه‌ای هستن، همیشه هستن. ما ظهرم بهشون میدیم، شبم باز میان جمع میشن.
یک سری افراد هم هستن که خب واقعا مشتاقن دیگه، کارش نمیشه. بعد یک مسائل پشت صحنه داریم باز مردم نمیدونن، بعد احساس میکنن ما داریم اذیت میکنیم. ای بابا چقدر خوب نون دادن دست شما نیست، دست خودم. اگر ما بخوام دم مهمانسرا حتی روزانه 5 تا غذا توزیع بکنیم، خود به خود میشه روز 50 تا، خود به خود میشه روز 100 تا. میره تو کمیته میدن، هم رئیس رؤسا خودشون میکنن. الان براتون نگاه کن، همه خدما دارن میره بخورن، 4 تا معده معمولی میره بخورن. در دوران صفویه اینجا تشکیلات داشته، یعنی 4 تا سازمانی داشته، تکالیف معلوم بوده، کی رئیسه، کی به حساب همردیف، یعنی تشکیلات داشته، تشکیلات اداری داشته. توی آستان قدس کلا تاکید طوریت محترمیه که عین وقفنامه بهش عمل بشه. ما یک قسمتی رو داریم به عنوان مدیریت موقوفات آستان قدس رضوی. نگاه کن این سرفصل‌های موقوفاتی که ما داریم تمام وقفنامه‌ها اومده به اصطلاح بررسی شده. بعد از اینکه بررسی شده اومدن مصارفی که واقفین در وقفنامه‌ها مشخص کردن تک تک اینو جدا شده. یک قسمتی رو داریم که عین وقفنامه باید عمل بشه. مثلا ما موقوفه قرابمون مشخص کرده که در چی شبی چی تعدادی و چی افرادی دعوت بشن. من خوردم، دروغ نمیگم، خوردم چند سال پیش خوردم و قسمتم بوده تو هتل دادم. من منظورم اینه الان برید نگاه کنیم این چقدر خودم میره غذا میخوره. امیر حسین خان شجاع الدوله در وقفنامه 1277 هجری قمری مصرفش را به این شکل مشخص کرده: همه ساله پس از کسر اخراجات لازمه و مخارج ضروری به جهت آبادی املاک و رقبات از بقیه درآمد 1 عشر بابت حق و تولیه و 9 عشر دیگر را در کارخانه مبارکه سرکار فیض‌آثار از قرار دستورالعمل اولیای آستانه مقدسه به مصارف نهار خدام والا مقام و سایر اهالی کشیک خمسه صرف شود. ما در موقوفاتمون نوع زائر هم خودش مشخص کرده، یعنی آمده یک کلمه ابعد رو به کار برده، یعنی اولویت داده به اون زائرینی که از راه دور برای زیارت مشرف میشن. اینه که ما روزانه بعضی روزا تا 1200 نفر به غیر ایرانی‌ها داریم دعوتنامه توزیع می‌کنیم. یه لحظه من دادم صبر کن. مال ما، شهادت مال ما، مال ما. هتل مال ما. هتل مالی بلش از نون تورقی میدی حاج آقا. وقفنامه دیگر ما وقفنامه‌ای است که شاه عباس در سال 1023 هجری قمری که این تنظیم شده گفته که این منافعش باید صرف طعام نموده و در مطبخ سرکار آستانه علی حده به نوعی که به طعام قدیمی مقرری اون سرکار مخلوط نشود تق نموده و به صادرین و واردین دهند. تاریخ هم ارزم به شما که ذکر شده 1023 زمان حکومت شاه عباس صفوی است. ایشون گفته اگر کسی غیر این به اصطلاح گفته‌ای که من تو وقفنامه آوردم عمل کنه در خون حضرت سید شهدا شریک باشه. یه مقدار نون تورق میاش خانم می‌بینی؟ نه نمیخوام مال تو رو. چی می‌خواد چی می‌خواد؟ ساقه یه زنی رامون بدن و یه زن قصافه نون بدن. نه دعوتیه خواهد. ما رضا ماری می‌خوام. خب بگید من بهت بدم. ترکیه میدونه این مقدار نون خواهر با من تورق بگی اگه به خاطر شفا باشه که اینم شفای دیگه. نیم بابا بعد برم. آجی نون بده نون دست بده بیا آقا 20 یالا یالا بفهمید بفهمید خاشما سر رواز کن بفهمید یالا یالا نگاه من
نورانی بفرستم بیان بفرستم بیان. صد و 50 نفر ما نیروی افتخاری داریم، هر روز 100 نفر هم نیروی رسمی. مصطفی فخری هستم، حدود 6 ساله که مجید جاهد، مدت 4 ساله که رمضان کارگر هستم، مدت 4 ساله افتخاری. محمد غفورنیا، مهندس تأسیسات. هاشم قاآنی خوشرو هستم، مدت 3 سال در خدمت. غفور نباتی هستم، مدت 4 ساله. عباس علی احمدزاده، مدت 3 سال است که به صورت میزبان افتخاری. مهندس رضا اخلاقی مصلح هستم، حدود 60 سال عمر دارم، 27 سال خورده. بنده احمد نکسیرت هستم، مدت خدمتم از سنه 1337 تا الان، چون آقا رضا خواسته هستیم 72 بازنشست شدیم تا الانم ما را نگه داشتن. سید محمود ذاکری موسوی هستم، 28 سال خدمت میکنم برای ظاهر حضرت رضا علیه السلام. با اینکه فکر میکنم که خیلی فرد گناهکاری هستم، نمیدونم که برای چی امام رضا منو خواسته که بیام پابوسش. دوست دارم که اومدم پابوسش همه گرفتاریامو برطرف کنم. بون غذای متبرک حضرت اثرگذاره و افراد احساس میکنن که در واقع مورد توجه و عنایت حضرت رضا علیه السلام قرار گرفت. من فکر کنم واقعا حضرت ما رو قبول کرده دیگه. چند سال بود که می آمدیم نمیتونه. یک لایه فیزیکی داره که این لایه فیزیکیش رو در فضاها شما میبینید و میگیرید. یک لایه درونی و متافیزیکی داره که این لایه یک لایه فوق‌العاده ارزشمندیه. شاید شما حتی نتونید در زبان تصویر هم این رو نشون بدین. وقتی مهمون حضرت علی ابن موسی رضا هستی باید یاد خانواده هم باشی. از باب محتوا مثل غذاهای دیگه است، ولی اگر بخوایم امروزی بگیم تو جهان به نام انرژی اسم بردن. به لحاظ سنتی خودمون بخوایم توضیح بدیم، چیزی به نام تبرک، چیزی به نام مبارکی. در حال غذا که یک چیز نیاز طبیعی انسانه، چه اینجا باشه چه جای دیگه یا خونه خودت غذا رو مصرف میکنی، ولی اون روح معنوی که حاکمه به این غذا خیلی مهمه و ارزشمند. شب قبل که بیام اینا همشون تو قطار گفتم خودم من خواب دیدم امسال هر سال شما میگید خودم امسال خواب دیدم که یه
بعد از نماز یه نداشتن ما جایی بریم، نهاری و شامی ما رو نگه داشتن. یا امروز دیگه صبح تا شما بودن در زدن که نهار بریم. سعادتی بود خدمت. من نمیدونم چی بگم. به فرمه شدم، از صبح تا فرم دیگه شد. از صبح تا از این بعض روزیم یه جور دیگه شد. نمیدونم چی بگم. گوسفند نصب کردیم، بنم گرفتیم، ولی هیچ دفعه‌شو نتونستیم بیایم بخوریم، قسمت نشده. فقط قسمته، حالا بن داشته باشی نداشته باشی نیستش. قسمت اینه که قسمت بود که بخوریم این غذا رو. اصلا نمیشه که شما علتشو پیدا کنین که به چه دلیل الان ما اینجاییم. اون خودش میدونه کی تو این سفره دست ببره کی نبره. واقعا خودش خیلی خوب میدونه. ما انسانا نمیتونیم آدما را تشخیص بدیم، ببینیم کی تو دلش چیه، تو ذهنش چیه، واقعا نیتش چیه. ما الان هم اگه نگاه کنیم 2 تا ظرف برداشتیم، یکیشو برای خونه که 5-6 نفر منتظرن، اینم یه مقدار گوشت و برنج و خورشت و نون برداشتم که بیرون اگه کسی، چون میدونم مطمئنم برم بیرون جلومو میگیرن. خدا برای